عکسای روز عروسی رو بهتون نشون بدم. 7 کیلو 8 کیلو کم کرده بودم. زور میزدیم کیکو یعنی ببریم. نگو که پلاستیکی بود. آهنگ آصف و فقط اینجوری یعنی مونده بودم دیگه چه حرکتی برم که یه دفعه بچه‌ها اومدن بالا. منم وایساده بودم اینجا یونسا رو نگاه می‌کردم که چرا نمی‌بره کیس کنه. درود بچه ها، امروز من میخوام عکسای روز عروسی رو بهتون نشون بدم و کلا در مورد مراسم عروسی با هم صحبت کنیم. به خاطر اینکه روز عروسی حالا من نقش اصلی بودم مثلا خب خیلی سخت بود که من بخوام ولاگ بگیرم و دوربین هی دستم باشه کل روز، اما با یک گروه فیلم بردار رو استخدام کردیم که بیان حالا از کل مراسم فیلم بگیرن و این فیلم رو در حال آماده کردنش هستن. گفتم یه 5 ماهی بودن طول میکشه، فکر کنم همین این هفته یا هفته دیگه گفت به دستمون میرسه دیگه فیلم. اما قبل از اینکه حالا فیلم عروسی رو برید ببینی، خب چون با عروسی حالا کره‌ای سبک کره آشنا نیستین، من گفتم همینطور که حالا عکسای روز عروسی بهتون نشون میدم خیلی خوبه که مثلا براتون توضیح بدم اینکه روز عروسی من چه حسی داشتم و اینکه حالا داستانه پشت صحنه رو اینا رو براتون تعریف کنم. اینجوری خیلی میتونید بیشتر لذت ببرید حالا موقعی که فیلم عروسی رو میبینید و اطلاعاتی که مثلا باید داشته باشید و از قبل داشته باشید. آره. خب همونطور که میدونید عروسی ما تو شهر یوسو زادگاه یونگته برگزار شد که حدود با قطار حدود 2 ساعت 3 ساعت راهه و با حالا ماشین 4-5 ساعت راه هست و یه سری از دوستای یونگته و من از شب قبل اومده بودن یوسو، ما براشون هتل گرفته بودیم و یه سری هم خودشون از قبل اومده بودن هتل گرفتن شب مونده بودن و یه سری هم که همون روز خود عروسی اومده بودن شهر یوسو. اینجوری بود که من صبح از ساعت فکر کنم نزدیک به 7 صبح بود بیدار شدیم. من و یونسه هتل خودش به همون یه سویت روم داده بود روز قبل از عروسی. البته میشد انتخاب کرد، خیلی از حالا کاپلا روز بعد از عروسی انتخاب میکنن و شب عروسیشون اونجا داخل سویت روم میگذرونن، اما ما روز قبل انتخاب کردیم چون روز عروسی قرار بود که شبش بریم مایعسل و روز قبل از عروسی مراسم داخل سویت روم بودیم با هم دیگه و فردا صبحش ساعت 7 ما رفتیم به سمت آرایشگاه. از ساعت 7 تا تقریبا میشه گفت 11 میکاپ و مو و اینجور چیزا طول کشید. هم من هم یونسه در یک جا این کار انجام دادیم. موهای منم چون میدونید که کوتاه هست، البته الان یکم بلندتر شده، روز عروسی تا اینجا بود و خیلی دوست داشتم که موهای بلند داشته باشم و ساده باشه و از اینکه اینجوری پشت میبندن، برای همین موی طبیعی انسان رو من کلاگیستش از اینو که اکستنشن میکنن با گیره از اونا خریده بودم و بردم با خودم و آرایشگر موها رو برام گذاشت. میکاپم هم دوست داشتم که خیلی ساده باشه، نمیخواستم مثلا آرایش غلیظ داشته باشم، مخصوصا خط چشم که احساس میکنم خط چشم خیلی غلیظ به من نمیاد. شاید مثلا تو میکاپ دیلی اوکی باشه مثلا الان در این حد، ولی توی روز عروسی احساس کردم که چون موهام خیلی مشکی شده بود، رنگ کرده بودم مشکی بود، زیاد مثلا بهم نیاد و ازش خواستم که خط چشمم خیلی ملایم برام بکشه و کلا تون حالا میکاپ دوست داشتم که گلبه‌ای باشه، صورتی گلبه‌ای و احساس کردم که واقعا نتیجه کار خیلی خوب شده بود. بعد طرفای ساعت 10:30 فکر کنم 11 بود ما رسیدیم اونجایی که بعد لباس عروس رو عوض می‌کردیم. لباسمو عوض کردم و وای باورتون نمیشه خیلی راضی بودم به خاطر اینکه من تا قبل از عروسی نزدیک بگم 7 کیلو 8 کیلو کم کرده بودم و وقتی که لباس عروسی پوشیدم واقعا از نتیجه اون همه زجر رو نخوردن ها راضی بودم. اگه درباره رژیم اقاچکا هستین برام کامنت بذارین دفعه دیگه در مورد رژیم عروس براتون بذارم، چون میگم همه این 7-8 کیلو رو من تو 1 ماه کم کردم. البته توصیه نمی‌کنم راهی که من انتخاب کردم، اما خب عروسی بود، یک بار در طول عمر آدم اتفاق میفته و زمانی هم نداشتم که بخوام رژیم طولانی مدت بگیرم و اینجوری شد که خیلی راضی بودم از هیکلم چون خیلی روش وقت گذاشته بودم و نتیجه کار رو دیدم
عالی بود. بعد از اینکه ما لباسو پوشیدیم، تاج و اینا رو انتخاب کردیم، همه رو اونجا مثلا کرایه گرفته بودیم. بعد میکاپ مادر شوهرم، پدر شوهرم و مثلا خواهر شوهرم اینا هم، نه خواهر شوهرم خودش میکاپ کرد، پدر شوهر مادر شوهرم همونجا انجام دادن و بعدش با هم دیگه سوار ماشین شدیم رفتیم به سمت هتل. و اینجوری بود که قبل از اینکه مراسم شروع بشه عروس میره داخل یک ویتینگ روم، تگیشیر بهش میگن. اونجا فامیلای عروس، دوستای عروس حالا بیشتر میان سلام میدن، با هم عکس میگیریم و اینا. حالا میبینید که سری عکسای تگیشیر رو براتون میذارم اینجا ببینید. بچه ها خیلی اومده بودن و من واقعا از همهشون تشکر میکنم. همینجا اصلا انتظار نداشتم این تعداد از دوستان بیان. هم یه سری از دوستای کره اومده بودن، یه سری از همکارام اومده بودن، حتی همکارای شرکت قبلیم. واقعا انتظار نداشتم تا یوسو بخوان بیان این همه راهو. معمولا اینجا کره حتی عروسی دوستی صمیمی دیدم که تو همون شهر خودمون به زور میرن و بخوان این همه راه باشن بیان داخل شهر دیگه. به خاطر من عروسی واقعا خیلی خوب بود و خیلی ازشون ممنونم. و راستشو بخواین من خیلی نگران این بودم چون من یه خارجی هستم و فامیلام اینجا نیستن، مخصوصا اینکه توی سئول نیست عروسی و داخل شهر دیگه است. خب از اطرافیان من کسی نیاد و خورم اینجوریه که داخل سالن معمولا یه سمت مثلا داماد میشینن، یه سمت عروس میشینن و من میترسم که واسه من خیلی کم بیام، مثلا 4-5 نفر بیان بعد یه دفعه مثلا بگن آها عروس مثلا کسی اطرافش کم اومده و اینجور چیزا. بعد دوست داشتم اینجوری باشه. اما خیلی اومده بودن، نزدیک به شاید بگم 20 خورده نفر، نزدیک به 30 نفر از طرف من اومده بودن و خیلی خیلی احساس خوبی داشت و واقعا ازشون ممنونم. این خانومم که میبینید که داخل خیلی از عکس‌ها کنار من هست، این خانم بهش میگن تومی، یعنی هلپر. کسی هست که کل روز مسئولیتش اینه که کلا حواسش به لباس عروس باشه و آرایش عروس باشه و حالا میگه بیا این بر بیا اون بر و کمک میکنه که مثلا در کل مراسم عروسی من حالا راحت باشم و اینکه حالا به چیزی احتیاج نداشته باشم و خوشگل به نظر برسم و اینجور چیزا. یادمه داخل اتاق ویتینگ که بودم خیلی سخت بود نشستن اونجا، چون فکر کنید نیم ساعت همینجوری نشستم و اینکه من خب اون کل روزو چیزی نخورده بودم دیگه، برای اینکه میترسم تو روز عروسی بکم مثلا لباس چاق به نظر بیام. فقط یه لیوان فکر کنم شیر سویا خورده بودم با 2 شکلات. همین میترسیدم که بخوام برم دستشویی، آقا با این لباس عروس که نمیشه رفت دستشویی. از اینم خیلی میترسیدم. و اینکه خب میدونی که وقتی وایستادی مثلا میاد از پشت این بندایو میکشه مثلا لباس عروسی رو میبنده. خب وقتی که آدم میشینه خب یه کمی عرض مثلا این هیکل آدم بازتر میشه نسبت وقتی وایستادی و وقتی میشینی و واقعا یعنی احساس میکردم قفسه سینه‌مو یکی گرفته داره فشار میده. اصلا نمی‌تونستم نفس بکشم درست حسابی. فشارم افتاده بود. همون تومی هلپرم گفتم که یه دونه آب نبات بده، من دارم قش میکنم. بعد آب نبات بهم داد و یکم آب خوردم و اینا یکم حالم بهتر شد. و میبینی که در یه سری از عکس‌ها بود که همش این یه لب هم گنده است آب نبات داخلشه و عکاسه میگفتش که دارم عکس میگیرم اینو زود بخور که مثلا بیار بیرون دیگه. گفتم نه من مشکل ندارم اوکی، عکس بنزی کافی گرفتم نمیخوام من اینو در برم میمیرم. وای خیلی هم استرس داشتم. اما وقتی که پامو دقیقا گذاشتم تو سالن دیگه استرس رفت خدا رو شکر. موقعی که من در ویتینگ روم بودم یونسه و حالا پدر مادرش هم جلوی در سالن مهمونایی که داشتن میومدن باشون سلام علیک میکردن و در این حین هم در داخل سالن عروسی ویدیویی که من آماده کرده بودم قبل از مراسم باید پخش میشد داشت پخش میشد که حالا لینکش اینجا براتون میذارم. فکر کنم بعد از ویدیوی قبلی گذاشته باشم، یه 2 تا ویدیو قبله، اینجا لینکشو میذارم برید ببینید. کلا عکسای دوران رابطمون هست. جلوی در سالن هم معمولا 2 نفر میشینن که شاوشی میگیرن از طرف داماد و از طرف عروس که این کار رو فکر کنم دایی یونسه انجام داد برای ما. و یه میز دیگه هم هست بهش میگن فوتو تیبل که عکسای آلبوم ما رو به همراه حالا چند تا عکس دیگه از حالا 2 نفری که با هم گرفتیم و اونجا قاب کرده بودیم میذاریم داخل تیبل و مردمی که میخوان برن داخل عروسی قبل که برن داخل میان اون عکس‌ها رو میبینن و اون تیبل هم خیلی خوشگل شده بود.
از طرف سالن عروسی، از همون هتلی که ما داخل سالن عروسی گرفته بودیم، این تیبل رو برامون تزیین کرده بودن. اما حالا اون قاب عکس و اون آلبوم اینا رو ما دیگه خودمون برده بودیم. بعد تزییناتش خیلی خوش اومد، خیلی صورتی و مثلا شیک و اینجوری چیزا بود. گلایی که دورش اینا بود واقعا خیلی خوشم اومد. بعد ما دیگه وارد سالن شدیم و آهنگی که انتخاب کرده بودم Beautiful Life پخش شد. راستش رو بخواین من به سالن عروسی یعنی گفته بودم که این آهنگا رو از ثانیه 20 به بعد پخش کن، اما از اولش پخش کردم نامردا و اینجوری شد که اولش اصلا هیچ گفته‌ای نداشت. مثلا اینتروی آهنگ بود و این مسیری که ما داشتیم میرفتیم کوتاه بود و آهنگی که داشت پخش میشد خب نصف بیشترش همینجوری موزیک بود، فقط اون قسمتی که من میخواستم باید باشه نیومد. ولی خب خوشبختانه آهنگو زود قطع نکردم، یه کمی دیرتر قطع کردم تا وقتی ما رفتیم بالا و مثلا به هم تعظیم کردیم و برگشتیم و وایسادیم. این آهنگ همچنان ادامه داشت، خدا رو شکر. وقتی وارد سالن شدیم به هم دیگه، یعنی عروس و داماد به هم دیگه تعظیم میکنن. بعد از این حرکت ما رو به سمت مهمانا میستیم و اونجا یک سوگندنامه هست که متن حالا ازدواج هست، آماده شده از قبل. اون متن خودمون آماده کرده بودیم، اون رو ما خوندیم و رو به مهمانا قسم دادیم که مثلا با هم دیگه زن و شوهر خوب میشیم، از هم دیگه مراقبت میکنیم و اینا. حالا متنش رو بعداً توی فیلم عروسی میبینید. موقعی که داشتیم این متن رو میخوندیم یک جمله داخلش هست که یونسه میگه که قول میدم که نذارم دوری خانوادت رو هیچ وقت احساس کنی و یه لحظه این جمله رو که میگه یه دفعه بغضش میگیره و صداش عوض میشه. من وقتی که داشتیم اینجوری میخوندیم من کنارش بودم دیگه و متوجه نشدم که حالا بغض کرده، فکر کردم صداش در رفته از دست خودش و عجیب شده و خندم گرفت و اینجوری نگاش کردم. بعد حالا که این تموم شد و اینا عروسی تموم شد من بهش گفتم که چرا صدات اونجوری شد؟ من بغض کردم، بخواست گریه من فکر کردم که صداش در رفته، بهش خندیدم حتی تو دلم. ولی خدا رو شکر بعدن که از بقیه بچه‌ها پرسیدم گفتن که مشخص نبود که مثلا حالا خندیدی، ولی بغض یونسه گفتن مشخص بود که بغض بود. این خیلی اپیزود جالب و خنده‌داری بود. بعد از این سوگندنامه که تموم شد ما حلقه ها رو دست همدیگه کردیم و بعد از اون بابا یونسه اومد به ما اعلام کرد که من از این لحظه بعد شما رو زن و شوهر اعلام میکنم. معمولا پدر عروس و پدر داماد این کار انجام میده که فکر کنم بیشتر مواقع پدر داماد هست که این کار انجام میده. بعد از اون پری استوری به همراه مریم دوستم که یکی از نزدیکترین دوستای من حساب میشن یه متن آماده کرده بودن برای تبریک به عروس، یعنی دوستای عروس تبریک میگن به عروس. اون متنی که آماده کرده بودن اومدن خوندن که حالا پری به فارسی میخوند و مریم به کره‌ای، چون پدر مادر من داشتن حالا این عروسی میدیدن دوست داشتم که اون متن به فارسی متوجه بشن و اون قسمت کره هم برای حالا مهمونایی که حاضر داشتن بود. بعد از متن تبریک که حالا دوستای من ما یک آهنگ داشتیم، آهنگ مریمی که ما درخواست کرده بودیم که برام بخونه خواننده‌ای که دعوت کرده بودیم و این آهنگو میگم که من خیلی دوست دارم و یونسه هم خیلی آهنگو دوست داره و موقع پروپوز از من این آهنگ رو برام خونده بود و چون اسمم مری هست و اسم این آهنگم مریمی هست یه جورایی دیگه رفت ازدواج و اینام داره، برای همین آهنگ انتخاب کردیم و متنش رو خیلی دوست دارم. حالا براتون لینک این موزیک ویدیوشو اینجا میذارم که لیریک هم داره، برید ببینید، متنش خیلی قشنگه. بعد از آهنگ موزیک تبریک من قرار بود که برقصم. راستش قرار بود که از قبل من و یوکس با هم دیگه برقصیم ولی چون لباسم بلند بود نشد. رقص دو نفری اینجوری که مثلا آدم باید بچرخه دیگه و لباسم خیلی بلند بود. اونجا هم مثلا زمینش مثلا سر نبود که مثلا بخواد لباس خیلی راحت بچرخه، مثلا پارچه‌ای بود و اینجوری شد که رقص دو نفر رو بیخیال شدیم و من گفتم که تنها میرقصم. اونم کلا قرار بود که رقص رو کنسل کنیم، اما من تو اینستا که داشتم نگاه می‌کردم روز قبل از عروسی آهنگ آصف و عروس مهتاب رو شنیدم که داخل عروسی داشت اجرا می‌شد. عروس خودش داشت دره می‌زد و این آهنگ عروس مهتاب می‌خوند و خیلی آهنگ برام جالب به نظر من و گفتم که من باید این آهنگو تو عروسیم داشته باشم. قشنگ یهویی افتاد تو دلم
و اونجا بود که من به دوستام گفتم، به یونسه گفتم اینا و همه گفتن که آره این عروسی توه و اگه دوست داری همچه آهنگی مثلا داشته باشی باش برقصی تو عروسیت انجام بده. آخه خیلی نگران این بودم که آهنگ ایرانی داخل عروسی کره‌ای برای مهمون کره‌ای خیلی مثلا عجیب به نظر بیاد. اما خب همه خیلی بهم گفتن که خب نه عروسی توه، اصلا عجیب نیست و هر کاری دلت میخواد بکن. و منم گفتن که به جای اینکه بعدن هی تو ذهنم بمونه که چرا این کارو نکردم، بهتره که انجامش بدم و هیچی تو دلم نمونه. و یه روز قبل قرآن آماده کردم، کلی تمرین کردم رقص و اینا، برای دوستام فرستادم و بهشون گفتم که این خوبه اون نه، اینجوری خیلی از دوستان فیدبک گرفتم و خیلی خوب بود. روز عروسی هم آهنگو فرستادم واسه همه، اون قسمت فیلم بردار براش توضیح دادم که من قرار آهنگو باش برقصم و برای عکاس برای سالن عروسی آهنگو فرستادم. بعد از حالا آهنگ موزیک تبریک قسمت رقص من بود که خیلی خوب در اومد، خیلی خوب در اومد. حالا رقصمو اصلا نمیدونم، اون چیزی که من تمرین کردم اصلا اون نشد و آهنگ که مثلا پخش شد اصلا هیچی تو ذهنم نبود، قشنگ فقط اینجوری رقصیدم تموم شد رفت. ولی خدا رو شکر یه دفعه یعنی مونده بودم دیگه چه حرکتی برم که یه دفعه بچه‌ها بلند شدن اومدن بالا روی صحنه، یعنی دوستای ایرانیم و خیلی یه دفعه من نجات دادن واقعا روی صحنه و انتظار نداشتم، یعنی دیگه مونده بودم چه حرکتی برم، همش اینجوری شده بودم که بعد اومدم روی صحنه و یه اینجوری شما با دوستام رفتیم. خیلی خوب بود، خیلی کوتاه بود ولی باز خیلی خوب بود و خیلی خاطره خوبی شد. بعد از این آهنگ ما یه مراسم کیک بردی داشتیم که خیلی جالب بود که این کیک واقعا یه کیک نمایشی بود و چند طبقه بزرگ بود و ما فکر کردیم که حالا یخ زده سفته و هی یونسه و من زور میزدیم کیکو یعنی ببریم، اما نبود که پلاستیکی بود که ما دیر فهمیدیم و من فهمیدم گفتم پلاستیکی نبردم و خیلی جالب شد. حالا عکسای اون قسمت ببینیم میبینی قشنگ مشخصه که داریم زور میزنیم. مثلا یونسه که خیلی جدی بود، قشنگ میخواست این کیک ها رو از وسط نصف کنه و فکر کنم قشنگ خط انداختیم خراب شد دیگه، کیکش هم نمیتونن استفاده کنن و حالا عکس‌ها خیلی خنده‌دار شده بود اون قسمت. بعد از مراسم حالا کیک بری دیگه قسمت این بود که حالا باید به خانواده ها ادای احترام کنیم که پدر و مادر من به صورت آنلاین داشتن این عروسی رو میدیدن. گفته بودم که حالا برامون ویدیو فرستاده بودن، داخل یکی از ویدیوهای قبلی براتون توضیح دادم. بعد پدر و مادر من چون داشتن آنلاین عروسی رو میدیدن از قبل برای من یک ویدیو آماده کرده بودن فرستاده بودن که اون ویدیو رو خودم ادیت کرده بودم و بارها دیده بودمش که من خیلی احساسات نشم که موقع عروسی بخوام گریه کنم. خیلی نگران بودن همه، ترسیدن من گریم بگیره اون لحظه و همه بهم گفتن گریه نکن، مثلا کره میگن تو عروسی گریه کنی شگون نداره و اینا. منم دوست داشتم که روز عروسیم گریه کنم، برای همین انقدر اون ویدیو رو دیدم موقع ادیت کردن که کلا هیچ حسی دیگه نداشتم. بعد حالا من روز عروسی اون ویدیو رو که پخش کردن اصلا گریه نمی‌کردم و داشتم نگاه می‌کردم اینجوری بودم. بعد حالا همه گریه می‌کردن مامان بابام که داشتن نگاه می‌کردن خودشون گریه می‌کردن. بعد دوستام هم داشتن مامان بابام میدن که آنلاین بودن دیگه، تو گوشی دست دوستم بود، بعد اونام گریه می‌کردن. بعد من اینجوری آره مرسی دست در نکنه اینجوری بودم. خب دیگه بالاخره قسمتم خوب تموم شد. بعد ما رفتیم به پدر مادر یونسه ادای احترام کردیم، تعظیم کردیم و بغلشون کردیم با هم دیگه و تا اینجا بود که دیگه کلا تمام مراسمون تموم شد. آخر کار دیگه به کل مهمونان اینجوری تعظیم کردیم، ادای احترام کردیم دیگه. میگن هنجین یعنی بفرمایید برید که عروسوات مثلا این راهی که اومدن و دوباره با هم دیگه دست هم میرن. اینجوریه که اون آهنگ آخر که آماده شده بود پخش میشه که آهنگ تیلور سویفت. باز من گفتم از ثانیه 50 فکر کنم پخش کنید که از همون اول پخش کردم و من هی سعی میکردم که آروم آروم بریم. بعد یونسه داشت تون تون میرم. از قبل بهش آماده کرده بودم، بهش گفتم یواش یواش برو و ما گفته بودیم که وقتی که برمیگردیم برای اطرافیان مثلا دست تکون بدیم جالب میشه ولی یکم. خب یه چیزی من حالا توی یکی از ویدیوهای یوتیوب دیده بودم که یک عروس کره‌ای داشت توضیح میداد که چه کاری نباید کرد موقع راه رفتن. میگفتش که وقتی دارین دست تکون میدیم این دسته که مثلا هست با این تکون ندیم، با این که این وریه باید تکون بدیم
بعد من هم گفتم نباید این کارو بکنم، با حواسم باشه این کارو نکنم. اما تا دستمو بدم به یونسه اینجوری شد، اصلا این دستم گل بود آخه اولش، بعد اینجوری شد. اصلا نمیدونم من چرا همچین کاری کردم، اصلا تو زمین ناخودآگاه هم بود که این کارو نکنم، بعد دقیقا همون کارو انجام دادم. بعد عکسامو که ببینی قشنگ اینجوری کج و کله شدم. وای. بعد حالا یونسه رو بگو، من بهش گفتم یه 2 بار 3 بار فقط میخواد دست تکون بدی. اصلا دونه به دونه مهمونایی که اومدن رو چش تو چش میشد، بعد برای همه اینجوری دست تکون داد. تو همه عکسامون دست یونسه اینجوری. بعد خب دیگه خاطره شد. آخر کارم من به دوستای یونسه گفته بودیم که به یونسه گفتم به دوستاش بگه که موقعی که میخوان این از این گلای بمبیا گرفته بودیم که برگ گل میریزه تو هوا، آخرش ما باید وایسیم به هم دیگه کیس میکنیم، بعد هم باید گل بریزن رو سرمون، که من بهشون گفته بودم وقتی ما وایسادیم و شروع کردیم به کیس کردن اون موقع گل بریزین. حالا یونسه که داشت دست تکون میداد، اینا که اصلا گله رو کلا زدن، منم وایساده بودم اونجا یونسه رو نگاه میکردم که چرا نمیخواد کیس کنه و خودم دستش رو گرفتم. براتون نمیشه، من اینجوری کشیدمش گفتم من میگه نه یه لحظه. نمیدونم چرا قد دوست داشت دست تکون بده. بعد دارو دست تکون داد، بعد دارو برگشت، من میگه خب با بیا حالا بوس میکنی یا نمیکنی دیگه. بعد برگشتیم برای من کشیدمش این بر، بعد دیگه بوسه رو کرد و اینا. بعد حالا چی بوسه هم که کرده، عکسایی که از پشت گرفتن دوستان ببینین، دستشو کرده تور عروسی اینجوری کرد، مثلا کلی تمرین کرده بودیم ما. ولی خب حالا عکسایی که گرفتم از عکاس، از بین حالا همش یه سریاش خوب شده بود، میشه استفاده کرد و خدا رو شکر این گلا رو که اول ریختن تموم شد. خب موقعی که داشتیم کیس میکردیم مثل این که یه دونه از این گلا درست چیز نشده بود، خب برای هم نیومده بود بیرون. بعد که ما داشتیم کیس میکردیم یه دفعه این آخر کاری کار کرد و بالا ریخت گلا و همونشه که من می‌خواستم. و عکس خیلی خوب در اومد، عکس آخر کاری، و میتونید ببینید نتیجه کار خیلی خوب شد، راضی بودم و کلا احساس میکنم که درسته که همه چی قرقاتی شد به هر حال، اما باز خاطره خوبی شد حداقل. اگه مثلا همه چیز عین هم برنامه پیش میرفت شاید انقدر خاطره خوبی نمیشد و من حرفی نداشتم برای شما بگم. بعد از اینکه دیگه حالا اونجا تموم میشه دیگه شروع میکنیم همونجا که وایستادیم عکس میگیریم، بعد با این گلایی که این کنارمون بود و این عکس مین عروسیه دیگه، یعنی تموم شده بود داریم خونه بخت. بعد حالا چی یونسه اونجا تو سایه وایستاده، میگه میدونستم ولی نیومده جلو، میگه می‌خواستم تو خوب بیافتی، نورانی بیافتی. خدایا من اینا رو کجای دلم بذارم، چقدر فداکاره. خب بعد بیام دیگه میاد این برتر با هم دیگه عکسمون خوب میفته. الان من اون عکس اصلا نمیتونم استفاده کنم و خیلی دوست داشتم اونجا عکس داشته باشم و مردم واقعا درک نمیکنن. بگذاریم، عکسای خوب دیگه خیلی زیاد هست و وقتی که این قسمت تموم شد دیگه ما رفتیم اون ته دوباره برمیگردیم. و حالا یه چیزی بگم، خدا شکر حالا تو این فیلمایی که بقیه گرفتن نبود، ولی فکر کنم تو فیلم اصلی افتاده باشه که من این دامنمو میگیرم بالا وقتی داریم برمیگردیم، آهنگ تیلر سویفت داره میاد، انقدر هیجانی شدم که اینجوری آهنگ رو میخونم بعد میرم. الان بهش فکر میکنم میبینم که کاش یکم سنگین‌تر برخورد میکردم، مثلا من عروسم. نمیشه دیگه، نمیشه. بعد ما وایستاده بودیم اونجا، اول فامیلای دو اومدن پشت سرم وایسادن با عکس گرفتیم، بعد پدر مادر یونس اومدن عکس گرفتیم، بعد دوستامون اومدن پشت سرمون عکس گرفتیم و مرحله آخر دیگه گل بود و دست گل بعد مینداختیم بالا کیکی بگیره، که البته اینجا معمولا اینجوریه که از قبل تعیین میکنن دوستتو و همون یه نفر به وای میسه اینجوری تو میندازی و اون میگیره. اما خب من دوست داشتم که اینجوری خیلی ضایع باشه و یکی از این سری دوستان اومدن گفتن که با هم دیگه وایسیم، ولی مشخص بود که باید بگیره چون مریم باید بگیره و بقیه دوستان فعلا موقع ازدواجشون نبود و اینجوری شد که بقیه بچه‌ها وایساده بودن و خیلی خوب گرفت مریم. قشنگ
من 2 بار انداختم و هر 2 بارش رو خیلی خوب گرفت، عکسم خوب در اومد. بعد از اون دیگه همه لامپا رو خاموش کردن، از اینا که همه فلش میندازن عکس میگیرن از اونام گرفتیم دیگه. رفتیم پارت 2 اون لباس سبز خوشگلمو که خیلی انتظار داشتم بپوشم آماده کردیم، پوشیدیم، عوض کردیم و رفتیم اونجایی که مهمونا داشتن غذا می‌خوردن، بهشون سلام کردیم، ازشون تشکر کردیم که اومدن عروسی، یکم غذا خوردیم و سریع رفتیم وسایلمون رو جمع کردیم، رفتیم خونه مادر یونسه، اونجا یه دوش گرفتیم، وسایلمون رو جمع کردیم، چمدونمون بستیم و رفتیم به سمت ماه عسل. بله، به خونه بخت. خب این بود حالا از عکسای عروسی و داستانای پشت عروسی و کلا ترتیب عروسی و اینا، و احساس میکنم که خیلی مراسم عروسیم خوب بود، خیلی کامل و با خاطره و اینجور چیزا تموم شد و منتظرم حالا که برسیم به عروسی ایران. حالا معلوم نیست که دقیقاً کی برگزار بشه، ولی حتما یه عروسی هم در ایران برگزار خواهم کرد. مرسی که این ویدیو هم تماشا کردید. کلا می‌خواستم تشکر کنم ازتون چون خیلی وقته که منو دنبال میکنه خیلیاتون، حالا شاید خیلی از شما جدید وارد چنل شده باشید، همیشه هوامو داشتین و با کامنت هایی که برای من یونسه میذارین واقعا دلمون گرم میشه و واقعا بهمون انرژی میدین. خیلی دوستتون دارم. برای حمایت یادتون نره که کامنت انگلیسی حتما بذارید برامون، لایک و سابسکرایب هم انجام بدید، خیلی بهمون کمک میکنه. قول میدم که ویدیو بهتری هر روز براتون بسازیم. خیلی دوستتون داریم. خداحافظ. خیلی دوستتون دارم. بدرود.